این پدیده موسیقی که حالا اسمش در ایران شده تلفیقی، بر اساس چه نیازی به وجود اومده که البته شاید که در ایران دیرتر از همه جا، ولی در شکل‌های مختلف در دنیا اتفاق افتاد. اولا که ما میدونیم که همه ملت‌های دنیا وقتی که دارن در شرایط مختلف زندگی میکنن، یه جوری حتی در قوانین هم حالا کم و بیش هست، ملت ها میتونن با هم ارتباط داشته باشن مگر که ممنوعیت ورود یا خروج به کشوری باشه. اینجا برمیگرده خب انسان ها باید با دل و قلبشون زندگی کنن و به خصوص هنرمندا. حالا ما مشخص در موسیقی مثال میزنیم، ولی واقعا این تو همه هنرها صدق کنه. موسیقی بیواسطه ترینه، یعنی اینکه شما با هر فرهنگ و هر زبانی با هر جا برخورد بکنی، همچی که سکوت میکنین دوتایی، چون دوتایی دارین به دوتا زبان متفاوت صحبت، وقتی سکوت میکنین رابطتون شروع میشه و رابطتون با موسیقی شروع میشه. اصل قضیه روحیه و روح انسان هاست که میخوان از اقصا نقاط جهان با هم ارتباط داشته باشن. حالا ما یکی از تأسفایی که باید بخوریم اینه که خیلی کم با دور و بر خودمون ارتباط داریم. یعنی ما با هم ریشه های خودمون، ما مثلا با کشور افغانستان که پر از زیباییه، بنا به دلایل سیاسی رابطه نداریم، چه از طرف ما چه از طرف شرایطی که به اونا تحمیل شده. ما با آذربایجان رابطه واقعی نداریم، ما با ترکیه رابطه واقعی نداریم، همش سیاست و تجارت و کلاهبرداریه. و اولین چیزی که باید تأسف خورد، برای اینکه ما همیشه چشممون به غربه، میبینید که این مسائل گذشته در غرب دیگه. این فرهنگ فقط محلی فلان جای فرانسه یا انگلیس نیست، این دیگه فرهنگیه که در اروپا برای تمام کشورهای اروپایی آشناست. ما نمیتونستیم این فرهنگا در سیاست که نمیتونستیم این فرهنگو در منطقه خودمون داشته باشیم. ما نمیتونستیم با زیبایی‌های همدیگه مشترک باشیم. ما نمیتونستیم با فرهنگ هم، با موسیقی هم که چقدر ریشه‌های در هم تنیده داره. خود ما یعنی ایران، چه از قبل از انقلاب چه بعد از انقلاب، بیشترین رابطه ما با فرهنگ‌های دور بوده، اگر رابطه‌ای بوده، چون ما تقریبا جزو کشورهایی هستیم که پیله داریم، یعنی خیلی ارتباط کم و سخت. همه میگن که چون موسیقیمون رو پرده داره اینا، چون این ارتباط. نه بابا، مشکلات سیاسی و اصولاً به نظر من جامعه ما از نظر ارتباطات بین المللی اندرخم یک کوچه ایم. یعنی اینکه خودبینی زیاد داریم، یعنی میریم طرف یه فرهنگی، یا حل میشیم توش اصلا دیگه وجود نداریم، یا سراغش نمیریم، میترسیم چیزی رو از دست بدیم. ولی خیلی اتفاقات در این حال زیبایی هم میتونه بیفته یا افتاده. یعنی اینکه چون بالاخره الان ما یه دوره‌ای در قرن حاضر طی میکنیم، این مسئله یواش یواش در جاهای مختلف تجربه شده. شما موسیقیدان بزرگی رو به اسم یهودی منوی میشناسید، یعنی که از واقعا جوانیش خیلی نابغه بود و دیگه وقتی که واقعا به اوج در موسیقی کلاسیک رسید، دیگه فکر نکرد تموم شده، تازه فکر کرد چگونه خودش رو غنی کنه. سفرهای زیادی به هند کرد و با رابی شانکار آشنا شد و شما نگاه کنین فیلماش هست، رفته قشنگ دوزانو نشسته در هندوستان، مدت‌های زیادی رفته کار کرده و صفحه در آوردن که در اونجا به نظرم تکنیک، درک موسیقایی و معنوی منوهی بیشتر از هر چیز جلوه میکنه. نه موسیقی کلاسیک، بلکه او رفته که به طرف هند، همونجوری که خودش رفته، در واقع اون موسیقی موضوعه. وقتی با هم ترکیب میشن، خب موسیقی کلاسیک همه جای دنیا همه دارن میشنون، اصلا دیگه فقط مال غرب نیست. ولی این موسیقی هند که مخصوص هند بوده، منوی رفته که اونو یاد بگیره، اونو کار کنه و اون وقت میدونید بعد از اون اصلا زندگیش هم متحول شد. و ما میبینیم که نه فقط از طریق موسیقی، بلکه واقعا وارد فرهنگ‌های همدیگه میشن
و هر کدوم از این فرهنگ خودشون رو غنی میکنن. این سالیانی که گذشته خب شکل‌های مختلف اتفاق افتاد. حتی در خود کشور ما موسیقی تلفیقی اتفاق میفته. این عنوان که یعنی مثلا موسیقی پاپی با یه موسیقی سنتی ترکیب میشه. حتی از ترکیبش حالا یه جور موسیقی به وجود اومده که بهش میگن که پاپ سنتی. یعنی اینا جالب واژه‌ای که بعد از انقلاب ساخته شده و خب یه واقعیتی هم توش هست. غیر از مسائل فرهنگی و ارتباط فرهنگ‌ها و پیامش به جهان، در واقع یک موسیقی جدیدی به وجود میاد. اینجا اگر که بخوایم تعصب به خرج بدیم که نه موسیقی ما نباید، خود استاد برومند میگفت که موسیقی ایران با موسیقی غربی مثل آب و روغنه، قاطی نمیشه. اون موقع نگاه غربی ها اینجوری بوده. شما بریم 50 سال قبل غربی ها اصلا چیزی غیر موسیقی خودشون نمیشنیدن، ولی غرب هم تغییر کرده و نسل‌های بعدشون واقعا فرهنگاشون تغییر کرده و نگاه جهانی دارن. اینجا جالبه که حالا از این صحبت تلفیق و صحبت موسیقی تلفیقی بیایم به این برسیم که یک نوع موسیقی جهانی به وجود میاد. چون که جهانی برای ما ایرانی به معنی غربیه. ما میگیم که موسیقی جهانی یعنی مثلا کراوات بزنیم یا مثلا گیتار دستمون بگیریم میشیم جهانی. اما اگه یه از این یقه آخوندی ها بپوشیم و نمیدونم تاری دست بگیریم میشیم ایرانی. در صورتی که جهان یعنی این جهان مملو از فرهنگ های مختلف جغرافی. الان شما خود غرب بری میگن موسیقی به ورد میوزیک، موسیقی جهانی، یعنی که تمام جهان توش نقش داره. من راجع به هیچ چیز غیر مجاز صحبت نمی‌کنم. یا باید ازش به ارزش‌های هنری برسیم یا یک تفنن جالب باشه. اصلا قرار نیست که موسیقی چوب دستش بگیره بخواد مردم رو تربیت کنه. مثل هر چیز دیگه ای میتونه طیف‌های مختلف داشته باشه. هیچ وقت هم جامعه نمیاد به یک موسیقی خیلی جدی گوش کنه. موسیقی خیلی جدی مال یه عده خاصه و موسیقی مصرفی و موسیقی روزمره اکثریت هست در همه داره دنیا. در هر صورت وقتی که اینا رو با هم مقایسه میکنیم به این میرسیم که این اتفاق خوبیه و برای خودش یک مثلا نوع موسیقی دیگه رو به وجود آورده. نوع تجاریش هست و نوع هنریش. نوع هنریش در واقع به همون هدف ارتباط با فرهنگا و پیام صلحش به نظرم میتونه اثر خیلی خوبی داشته باشه. گروه‌های جاز بسیار خوب همیشه همینطوره، از گروه‌های افریقایی دعوت میکنن، از گروه‌های خاورمیانه کجا میرن تو موسیقی. بعد خیلی جالب تو جاز خودش اونم بر اساس بداهه نوازی هست دیگه. اینه که مثلا فرض کن اون افریقایی میاد تمشو میزنه، اونا رو صحنه شروع میکنن اون تمو گرفتن و رو اون بداهه نوازی کردن با هم دیگه و در واقع اون خواص موسیقی که در هر دو موسیقی هست اون بداهه نوازی رو به هم نزدیک میکنن و هر کدوم با شیوه خودشون میرن. یک زبان دیگه ای به وجود اومده بر اساس ضرورت که حتما موسیقی کلاسیک هر کدوم از اینا نیست. یه چیزی این وسط به وجود میاد که پیامش بسیار بسیار خوبه و ارزش‌های هنری خودشان داره. اولین تجربه یا در نوع فرهنگ‌های نزدیک رو واقعا من عاشق این هستم بودم که مثلا فرض کنید با افغانستان این کارو بکنیم، با آذربایجان که خودم یه ریشه آذری هم دارم، ولی با ارمنستان وقتی شروع شد با آقای گاسپاریان که دودوک می‌نوازن و موسیقیدان بسیار بسیار بزرگی در ارمنستان که بزرگترین نشانه‌ها رو از ملت خودش گرفته. روزی که گاسپاریان اومد و ما حدود شاید کمتر از یه هفته‌ای با هم قرار بود ملاقات داشته باشیم و تمرینی بکنیم و چیزی رو اجرا بکنیم، من توی اون فکر کنم بروشور اون برنامه نوشتم که انگاری که ما هزاران سال همدیگه رو میشناسیم، فقط اون ارمنی حرف میزدن فارسی و ولی دیگه حرف هم احتیاج نبود. این ارتباط انقدر خوب بود و اون وقت حرفا انقدر آشنا بود
که ما واقعا یه درصدی از کار که حالا چون گروه ما ترکیب شدیم باش، خب کار شده و تمرین شده و کارهایی که گروه اجرا شد، بقیهش روی صحنه میشد و واقعا زیبا بود. یعنی تجربه بسیار عالی بود و این یه نوع تلفیق بود که ما با موسیقی هم ریشه، چون ریشه موسیقی اونا موسیقی ایرانه دیگه. من حتما نباید یه ایرانی جلوم بشینه، یه فارسی زبان که من دلم با دلش یکی بشه. من جلوم یک انسان میشینه، یک هنرمند میشینه و ما با هم انگار که در قرون گذشته متولد شدیم و الان داریم همدیگر رو میبینیم. یعنی فرهنگایی که ریشه دارن خیلی این آدما برای هم آشنا هستن. ما به خصوص با کشورهایی که فارسی زبان هستن میدونیم چه رابطه قلبی و دلی میتونیم داشته باشیم. این هم ریشه‌ای یک نوع ترکیب موسیقی است. بعد میریم باز مثلا من با هنرمندای هندی هم کار کردم یه دوره‌ای که امریکا بودم و کنسرت‌های زیادی دادیم در اروپا و امریکا. اونم جالب بود. میدونید که تمام سازهای هندی اسمای فارسی دارن و ریشه موسیقی شمال هند کاملا با ایران ارتباط داره. حتی اگر زبانشون هم مطالعه کنید بسیاری از چیزهای فارسی تو زبان هندی هست، ولی موسیقی با یک تفاوت در فاصله ها ولی از ریشه باز به هم نزدیکن و با هندیا یه کمی مشکل تر بود به خاطر که اونا نمیتونستن بیان فواصل سازشون رو مثل ما عوض بکنن. حتی گاسپاریان هم تقریبا اینجوری بود. یعنی ما یه جوری اینو تقسیم میکردیم، هر کی با هویت خودش میامد تو، یه جا هم که میشد که ترکیب بشیم میشد. تجربه خیلی جالب من اینه که وقتی که با یه گروه غربی، یه گروهی که سازهای کلاسیک میذارن، آثار کلاسیک رو بسیار خوب ضبط کردن و رپرتوار کلاسیک رو اصلا تحصیل کردن، رشتهشونه و حالا موسیقی جاز کار میکنن. بعد گروه همین تریو رمراند یا رامراند ما میگیم که 3 نفر هستن. این آقای رامراند وقتی که به من پیشنهاد کردن که با هم کار بکنیم، خب من یه سری نوتایی یا چیزایی که از کارهای خود من میخواستن فرستادم و اینا شروع کردن مطالعه کردن روی موسیقی ایرانی. ببینید یه کسی که پیانو میزنه، من فکر می‌کنم هیچ پیانیستی در ایران همچین کاری بکنه. اصلا میگن که نه من موسیقی رو نمیدونم، با افتخار میگم. ولی این دوست ما جالب رفته گشته سنتورای کلاسیک گوش کرد، سنتورای جدید گوش کرد و فکر میکرد که پیانو میتونه نزدیک به سنتور باشه. بعد روی فواصل مطالعه کرد. حالا وقتی که من رفتم اینجوری نبود که یه عده جلو من میشیدن این چند نفر که مثلا هم اصلا هیچ زبان مشترکی از نظر موسیقی نداریم. وقتی صحبت کردیم و شروع کردیم به تمرین، منم خودم تصور نمی‌کردم که انقدر اینا که فرهنگشون دورتره انقدر خودشون بیشتر نزدیک کنم. رفتم دیدم که منم یه مقدار بهشون توضیحات تئوریک دادم، به موسیقی ایرانی رو توضیح میدادم، همش هم قابل درک بود براش. یه چند روزی ما تمرین گذاشتیم، نه صرف اینکه قطعات رو یاد بگیریم بلکه به فرهنگ ما یا در واقع ما ایرانی ها اونا آشنا شدن، برای که اونا دوست داشتن چون این کارو میکنن با هر فرهنگی که میخوان واردش بشن میرن مطالعه میکنن و کار میکنن. من دیدم که اصلا من الان برم در دانشگاه تهران برای دانشجو بخوام درس بدم که موسیقی ایرانی اینه برای بچه‌ای که کلاسیک کار میکنن ممکنه اصلا درک نکنن یا سخت باشه براشون. ولی بیا ببین اینا هلندی هن. ببین داره میگه دستگاه نوا چجوری، اون چجوری و سوالاتشون خیلی جالب بود. بالاخره ما نشستیم اینا رو به حس رسوندیم با هم دیگه
اون پیانو با کمال میل اومد تمام فواصلش رو با موسیقی ایرانی کوک کرد، چون پیانو میشه کوکش رو بالا پایین کرد و فواصل رو پرده ما رو هم کوک کرد و او به خیلی از کسایی که در ایران اشتباه فکر میکنن ثابت کرد که مشکل رابطه ما رو پرده نیست، چون اصلا در قرن 21 دیگه فاصله اصلا اهمیت نداره. یعنی که الان آهنگسازای مدل اینجوری که از یه نوت به یه نوت بگن مثلا ره تامی، این یه مثل نوره، یه طیف صداست که شما میتونید ریز به ریز اینو برای ارکستر بنویسید. حتی ارکسترهای غربی الان شما رو پردن بنویسین، وقتی بفهمن شما چی میخواید اجرا میکنن، براشون خیلی جالبه، احساس میکنن یه چیز دیگه ای دارن به اون دانسته هاشون اضافه میشه. و اون چند روزی که ما کار کردیم، تمرین کردیم که حالا ضبط هم شد، کنسرت هم دادیم و البته در حضور شنونده هم خیلی جالب بود. و وقت ما جای کنسرت میدادیم که تماشاچی ایرانی هم نداشتیم خیلی موقع و جالب بود، اونا میشستن این تلفیق رو گوش میکردن، نه به این که ببینن کی میاد شکل غربی میشه، بلکه خود غربی ها میرن در واقع تبدیل میشن به اون موسیقی، به اون فرهنگ.